من نکته آخر میشه در مورد این قصه مسمومیت بگم، اینو خوب دقت کنید. در ماجرای اسید پاشی که در اصفهان صورت گرفت، من اون موقع گفتم این کار اسرائیلی بود. چه شهری انتخاب شد؟ شهری که نماد توریسم بود، تهران انتخاب نشد. هیچ آدمی که ذره انصاف داشته باشه، متدین باشه، نمیره اسید بپاشه که. بعد چرا؟ ببینید به نفع کی شد. یکی از خوبی های دولت آقای روحانی بود که توریست رو زیاد کرد. خب صهیونیست‌ها دیدن عجب این توریست ها بیان اولا با خودشون دلار میارن، یه بخشی بالاخره نوعی تحریم زدن، دور زدن تحریمه. دو، دقت بفرمایید، اینی که اینا وقتی میمدن ایران، اون وجهه خرابی که از ایران اون طرف مخابره شده بود رو میبردن، گفتن آقا دروغ به ما گفتن، خیلی کشور خوبیه، امنیه، مردم چقدر خوبی داره، کل دروغ در مورد ما گفتن دیگه، اینو مفصله. شما اصلا نه فکر میکنن ما همه هم سیاه‌پوستیم، به خدا اصلا فرق ایران و عراق رو نمیدونن، ایران و عراق چیه فرقش، فکر میکنن ما یک کشوریم. برخی از آمریکایی‌ها فکر میکنن الان با ما وارد جنگن، سال‌ها سرم میجنگن، جنگ مستقیم ما نداشتیم که، چرا دیگه با شما جنگیدیم، ما عراق دیوانه، فهم کنم با شطور میچرخیم این ور من میرم با گاری وسایل مثلا. به خدا من پرسیدم بارها براتون گفتم. خب اینه ده اینه اصفهان انتخاب شد، اون کار کردن که توریزمو بزنن، این جریان قطع شه. یکی از کارهایی که اسرائیل همیشه دنبالشه قطع ارتباط ایران با دنیاست. دو، ارائه چهره کریه از ایرانه. این کار امضای اسرائیله، فهمید چی شد؟ ببین آمریکا دنبال ارتباط با ایرانه، دنبال یه سفارت مجازی بزنه، بعد سفارت خونش دوباره راه بندازه. اسرائیل دنبال قطع ارتباطه، به هر طریقی میخواد خراب کنه. قتلای زنجیری رو که ما میگیم کار اسرائیلی بود، برای چی بود؟ علاوه بر این چی که در بازجویی و این چیزا در آمد، برای اینکه امضای اسرائیل پایسون بود. هر ما میخواستیم رابطه‌مون با آلمان خوب کنیم، خراب نم. ژاک شیراک میخواست بیاد اینجا، یه اتفاق میفته. یه کاره عجیب غریب، هر دفعه با اروپا میخواست ارتباط برقرار بشه، خراب. با آمریکا میخواست ارتباط بشه، خراب. آقا حالا هر کسی تو ایران مثلا نگران ارتباط با آمریکا، اسرائیل نه خیر. آقا دو گروه تو سپاه امیرالمومنینن، یکی از حب علی، یکی از بغض معاویه. دو گروه ممکنه یه عمل کرده مشترک داشته باشن، اما انگیزه های متفاوتی که بدیهیه. مجبورم مثالو بزنم چون یا این کلیپ فیلمی چیز میره بیرون قانع کننده شاید نباشه. اصفهان انتخاب شد، فرداش هم روزنامه اسرائیلی زد آیا توریست های اروپایی مورد حمله اسید پاشان قرار خواهند گرفت، اسید پاشان ایرانی. ببین اصفهان انتخاب شد، کرونا که شروع شد گفتن از کدوم شهر شروع شده، همتون دارین میفهمین قم. چرا قم انتخاب شد؟ قم نماد مذهب، دین، روحانیت تو ایران. چرت بودن اینم چیه؟ مشخص شد که این حرف اصلا مزخرف، قبطرش تو رشت دیده شده بود و نمیدونم بعدا اینا مشخص. اون بره سنگین جالبه، میگفتن تو ایران از قم شروع شده، بعد تو منطقه میگفتن چی اخبار میدیدی، مثلا گفت آ کرونا چه جوری، مثلا در یونان بود، اوکراین بود، کجا بود، نوشته بود که به واسطه سفر دو ایرانی، یعنی توی ایران قم، تو منطقه و همسایه و همسایه همسایه ها چی ایران. یعنی این تو ذهن مردم متواضع میشه که اینا ویروسن، خود ویروسن اینا. ببین اونجا اصفهان انتخاب میشه، اینجا چی؟ قم. همین آقای دهباشی توییت زد که اگر آقایون عمامه به سر، نمیدونم مثلا لجن توییتش هست دیگه، نمیدونم لجن نمیکردن، چیکار نمیکردن، قر اجازه قرنطینه قم میدادن، نمیدونم کرونا ال نمیشد بل نمیشد. منم جواب دادم، بعد اون دیگه با در افتاد دیگه، شروع که اسوردم چه فوش دادن، هر چند وقت یه بار توییت میزد فوش میداد. برای چایان بی انصافی اینجا دیدم، کم تا کس به اندازه من خودم اخونده حفاظت حمایت کرده. گفتم که آقا داره زور حرف داره دقیقاً رو میندازه که آقا قم روحانیت منشأ بیماری. حالا اینجاش دقت بفرمایید، الان دارن چی میگن؟ قم منشأ مسمومیت. کی از این مسمومیت سود میبره؟ چه خیری این برای مثلا جمهوری اسلامی داره؟
چرا اونوریا اینقدر دنبالش؟ بذار یه مثال دیگه بزنم. خانم مهسا امینی که با فوتش این اتفاقات افتاد، وقتی بیمار بود ما اون موقع کربلا بودیم، اربعین رفته بودیم، خبر اونجا خوندیم. بینی بین الله ما اونجا دعا میکردیم این چیزیش نشه ایشون. بینی بین الله کلاتونو بذارید قاضی کنید. خب اونا اون دشمن براندازه آمریکایی، انگلیسی و مجاهدین خلقیه، اون هر کی میخواد بگی اون سعودیه، دوست داشت مهسا امینی بمیرد یا بماند. چون تبدیل کنه به یک بهانه. خب این عزیزانی که من عموم مردم که اصلا تعلق خاطر دارن به قصه مهسا امینی، اما تو جبهه عربستان اینا هرگز نیستن، اینا انصاف ببینن کی دوستشون بمیره، کی دوست داری مسمومیت ها زیاد شه. بابا توییتاشون هست میگه بابا اینم نفتالین ورده برو بذار زیر پات بشکن، یه هفته اونجا تعطیل مسمومیت شدید میاره نفتالین. توییتاشون هست اینو تو سرنگ چی پر کنی بری تو مغازه هاشون بریزید نمیدونم فلان کنی. برای چی؟ برنامه اینا تعطیلی مراکز آموزشی بود، موفق نشدن موج دوم درست کردن. حالا ببین نگاه کنید دقت بفهمه، آقا ما هزاران مدرسه تو کشور داریم، تو یه مدرسه که اتفاق میفته خبرش چیه؟ همه جا میپیچه، تمام پدر مادران ناراحت نگران، نکن تو مدرسه من بچه من اتفاق بیفته. حالا پدر مادران میرن جمع میشن نگرانن تو مدرسه نش، اون لا چهار نفرم میان چه نگران چه بنیان، طرف اومده اونجا شروع کاری هستند بچهش مدرسه نیست. نه بذار از این بگیرم. ایشان به این دقت بکنید، این ارعاب عمومی، این کشتن امید، این از بین بردن امنیت روانی جامعه هدف. شما هر از چنگای کلیپ های عجیب غریب میدیدید، مثلا چی؟ یک کیک تیتابی رو طرف باز کرد توش قرصه، دیدید یا نه؟ یه نارنگی رو باز میکنه توش قرصه، این برای چی بود؟ یک کیک هم نکنه قرصه بچه هم بخوره اووردوز کنه بمیره.
یهو یه خبر مراقب باشید یه آنتی بیوتیک اومده این قاچاق اومده این هر کی این آنتی بیوتیک خورده مرده نتون می خیلی چرت و پرت اینا. آقا وزارت بهداشت است بیانیه میده روابط عمومی داره چی داره اینا برای چیه؟ برای گرفتن اون آرامش از جامعه. کی پشت کاره؟ این کارها امضای اسرائیل به صورت ویژه، بعد در درجه دوم انگلیس و عملیات مجاهدین خلق، اونا این کارا. مثلا شما اول انقلاب هم بری ببین اینا ترور کردن بعد مسمومیت درست میکردن، مثلا مدل کار اوناست. و همه اینا یه جا دوره هم جمع میشن توی یه شخصی به اسم پومپئو. پومپئو رئیس CIA بعد وزیر امور خارجه آمریکا تو این دولت کنار گذاشته شده، نه خیر، پرونده ایران داره کار پیش میبره. یه آدم صهیونیست که منتظر ظهور حضرت مسیح تو بیت المقدسه. من فالو دارم تو با یه چیپ اینستاگرام اینو پی دنبالش میکنم، پست گذاشته Jesus is rising، مسیح ظهور کرده است. به شدت معتقد به همون صهیونیسم انجیلی، یک اوینجلیست افراطی. عامل شهادت چیز اینه، شهید سلیمانی الان هم داره روی ایران کار میکنه. اون بلند شورا با مریم رجوی جلسه گذاشت، عمدن هم عکساشو داد بیرون. اون کسی که ابو مهدی و شهید سلیمانی رو زد، هماهنگ داده پول داده به یه عشیره عراقی همون صبح شهادت، یعنی ساعت 1:30 شب این اتفاق افتاده بود. خب صبحش یه عشیره رو پول دادن تو خیابون یزله برن، یعنی خوشحالی کنن. بعد خبر پخش کردن آقاش خوشحالی مردم عراق، مردم عراق از فلان. اینا استاد مسئول CIA بوده، استاد این کار رسانه‌ایه. الان این فضا چیه؟ میگه آقا این از قوم مسمومیت داره انتشار بده. این توی ذهن مردم میشینه، میگه عامل کرونا قوم، عامل مسمومیت بچه‌هامون. آقا اینا کساین احمقانه مجبوره، اینا کساین که مخالف درس خوندن دختران. اینا تا 6 ماه پیش کجا بودن؟ اینا تو اون موقع عیبی نداشت درس خوندن دخترها؟ یهویی اتفاق افتاد. از کجا این احمقا امضای کار پاشونه؟ میگن هزارگرا. هزارگرا مال انجلیس است. گفتن اینا هزارگرا، این قشنگ معلومه کی بهشون دستور داده سازمان مجاهدین داره انجام میدن. نظر من اعتراض پنهان ندارم، من تحلیل میکنم از مدل کار خرابکاری میفهمی. آقا اینجا مثلا این تو این ارتفاع خرابکاری و قدش باید بلند میبود، اینجوری بود فلان ها. این امضای کار اسرائیلی بعد انگلیسی با عملیات سازمان مجاهدین، شک نکنید، همونجوری که اسید پاشی اسرائیلی بود. ببینید این چه مملکتیه که مثلا نمیتونه، نمیدونم آقا به هم زدن یه جا که کاری نداره که. یه نفر همه رو باید بگردی یه وقت مثلا چی تو جیبش، مثلا یه ماده میز، یه قرص اینقدر مثلا تعجبی رو نمیفهمی چیه، ممکنه یه ماده شیمیایی باشه، یه کاری هم بتونه انجام بده. خدا ببخش ما رو، ما کم زمان مدرسه بخاریا رو دستکاری میکردیم برای اینکه کلاس تعطیل شه. خب ناظم هم در به در دنبال بود ببینه اینا کیان، برق رو قطع میکنه، اینا کیان، نمیدونم چیکار میکنن. یکم به اینا فکر بکنی، یک نفر میتونه یک جوی رو به هم بزنه. بعد اوبت چجوری رو بگیر پیدا کنی؟ بله جای دیگه دنیا میبینی چیکار میکنن، پاسخ مشابه میدن. از فردا تو مدارسونو کاری هم نداره، اصلا هیچ کاری نداره. با ما که وسط تل آویو عملیات انجام میدیم که با اسلحه، با این کسی کاری نداره. ما با اونو فرق داریم، ما با بچه معصوم کاری نداریم. متوجه شدید؟ شروع کردن یه جای آتیش گرفتن تو مملکت ما، یادتون آتیش سوزی ها؟ یه جاهای اونجا آتیش گرفت، فنی آتیش به ناوشون آتیش میگرفت، وسط دریا ناو آتیش گرفت، نه تو خلیج فارس، تو خلیج مکزیک. این کارو کنه اونجا وقتی اون شک میزدن، امام گفت شما حق ندارید موشک بزنید. صدام رو میگفت اون شرف نداره زن و بچه رو میکشه، ما که با اون فرق داریم. معاویه آبو بست، امیرالمومنین اجازه نداد آب ببندن. امام حسین رو فرستاد آبو باز کرد، اما کسی آب نبست. ما با اونا فرق داریم.
بله فردا میتونه مدارس اینا میاد از این اتفاقا بیفته برای بچه‌ها اینا مشکل. ما فرق ما این کارو نمی‌کنیم، بچه معصوم چه گناهی کرده؟ ما تو ادلب وارد نشدیم با روسیه و سوریه، گفتیم اینا تکفیری هم رفتن، میتونه زن و بچه داره اینا. اساساً باید هم فرق داشته باشیم.